سوال ما استاد محترم قسم هست که یک دختر یا یک خانمی که قلب پاک داشته باشه، داره قلب پاک باشه، ولی حجاب خود به صورت درستش که قسمی که دین مقدس اسلام امر کرده به صورت درستش رعایت نکنه، به نظر شما استاد آیا بالای شخصیتش تاثیر داره یا خیر؟ قلب پاک؟ بله. قلبش از چی پاک باشه؟ از ایمان پاک باشه یا از یعنی قلب پاک داشته باشه که کدام نیت بد نداشته باشه و چشم بد طرف کسی نگاه نکنه. شما کدام وقت خود با بیبی فاطمه الزهرا مقایسه کردین؟ خب شاید نه خیر کار نداره. یک مقایسه بکنیم. میشه خود یک مقایسه بکنید قلبتون با قلب بیبی فاطمه. خب قلب کدامتون پاکتر است؟ از بیبی زهرا پاکتر است. از بیبی زهرا پاکتر است؟ نه جدی هستین؟ بله. 100%؟ بله. خب شما میگید 100% که قلب بیبی فاطمه الزهرا از قلب شما که پاکتر است. پس بیبی فاطمه الزهرا با قلب پاک خود حجاب پاکی داشت. پس معلوم میشه که حجاب داری علامت قلب پاک است، نه بی حجابی. یعنی که قلبشان هم پاک باشه حجاب هم که مراعات میکنن. یعنی اگر قلبشان پاک باشه حجاب مراعات نمیکنن، یعنی از این نگاه استاد محترم گفتم. یعنی وقتی قلب باشه حکم الله را تطبیق میکنه قلب پاک، یا قلب پاک حکم الله را نقض میکنه؟ تطبیق میکنه استاد. پس حجاب امر کی است؟ امر محض یا امر الله؟ امر الله جل. پس قلب پاکی رو باید تطبیق بکنه یا قلب ناپاک؟ پس کسی که حجاب نمیکنه قلب پاک داره یا ناپاک؟ مربوط خودش نشه دیگه، شاید قلب نه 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 سر کو ترسان نبیارین. ببینین من یک سوال دیگه میکنم. شما درا میرین یک تفلک به طرف مکتب میره، افتاد کتاباش هم در جوی افتاد. حال شما وقتی که درا میرین و این تفلک هم میبینین، شما این دختر این تفلک امر خداوند است که شما چو استاده ای دست افتاده گیر. حال شما این تفلک بالا میکنه و من تیر میشم و من میگم قلب ما پاک است، مرا به این طفل چی؟ آیا قلب ما پاک است؟ خیر پاک نیست؟ اما کسی که رو نجات میده قلبش پاک است. پس پاکی قلب در تطبیق امر الله است یا در شکستاندن امر الله؟ در تطبیق امر الله. پس دختری که حجاب مشکنانه قلبش پاک است یا مردار؟ مردار. صحیح شد؟ تشکر از شما. خب دوستای عزیز، از اینکه وقت برنامه ما تکمیل است، حجاب لباس عزت خواهران است. حجاب تحفه از تحفه های پروردگار منان است. امر الله است. رضایت الله در حجاب است. اگر من لباس می پوشم، اگر من غذای می خورم، اگر من حرکت می کنم، اگر چشمم حرکت می کنه، اگر چیزی را می شنوم، اگر هر کدام از رو به خاطر رضایت الله بکنم، سعادت دنیا و آخرت بر من حاصل میشه. پوشیدن حجاب علت سعادت و نیکبختی هم است. چون وقت برنامه به پایان رسیده، از همه شما تشکر میکنم. روز خوش و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.